میدونی حقوق یه دونه لوله کش تو کانادا چقدر ساعتی؟ خوشحال بودم، ولی اینطوری نبودش که بیام برم بگم آقا من الان $1,000,000 ساختم، الان میخوام برم توی کلاب نمیدونم پولامو خرج کنم. یه اتفاقی که یه اشتباهی که خیلی انجام میدن که خیلی‌ها دوچار این اشتباه هستن، شاید 95% من کار پینتینگ انجام میدم شاید ماهی 20-25 هزار دلار پول در می آوردم، همه‌شو خرج میکردم، همه‌شو. سلام، برابکس یوتیوب، پوریا صادقی هستم و امروز اومدم توی کلاب آرت دوباره واسهتون یه دونه از اون ویدیوهای جنجالی سوال و جواب انجام بدیم. سوالی که خیلی از من میپرسن، میگن یکی از نصیحتایی که میتونی بکنی به کسایی که از ایران میخوان بیان خارج. ببین، من همیشه توی ویدیوهای قبلی که ساختم توضیح دادم، گفتم که خوندن زبان یکی از مهمترین چیزاییه که شما میتونید انجام بدین واسه اینکه بخواید به خودتون کمک بکنین بعد از اینکه میایین از ایران خارج میشین بتونید حداقل با مردم صحبت بکنین، بخاطر این خیلی بهتون کمک میکنه. دومین چیز داشتن یک مهارته. ببین کشورهای مثل آمریکا یا مثل کانادا داشتن مهارت خیلی مهمه. مثلا من یه ویدیو قبلا ساختم گفتم لایسنس داشته باشی. منظور از لایسنس با ایران با کانادا یه ذره فرق میکنه. اون توی ایران به لیسانس لایسنس میگن لیسانس، یعنی بری یه مدرکی رو بگیری، مثلا بری مهندس کامپیوتر بشی یا مثلا بری یه مدرک تحصیلی بگیری. توی کانادا لایسنس فرق میکنه. لایسنس میشه هر کسی که مثلا بره لوله کشی یاد بگیره بهش مجوز کار میشه لایسنس، یعنی مثل لیسانس ایران نیست. خب مجوز کار بگیری، مثلا کسی که لوله کشی میکنه، کسی که کار برق انجام میده، کسی که هر کاری که مثلا توی ساختمون یا توی نرم افزار یا توی هر کاری که بتونی یه دونه لایسنس براش بگیری، اینجا درآمدش خیلی بالا. مثلا یه مثال براتون بزنم، یه کسی که مثلا یه کار معمولی، مهندس ما میگیم کار معمولی به خاطر اینکه دولت انقدر از مهندسا و دکترا مالیات میگیره، واقعا آخر سر درآمدشون میشه یه درآمد خیلی معمولی. خب مثلا یه مهندس ماهی $5,000 در میاره، $6,000 خوباش $7,000 در میارن. خب اگه نگاه بکنی اینا هفته‌ای روزی 8 ساعت کار بکنن، چون ساعت کاری 9 تا 5 بعد از ظهر. خب روزی 8 ساعت کار بکنن ضرب در 5 روز هفته، چون شنبه یک شنبه ها که تعطیل دیگه، 5 روز هفته میشه 40 ساعت، ضرب در 4 تا 40 ساعت میشه 160 ساعت. حالا بیا مثلا حقوق $8,000 رو تقسیم بر 160 ساعت بکن، میشه چقدر ساعتی؟ سینا میتونی تقسیم بکنی به من بگی الان $8,000 تقسیم بر 160 ساعت $50 ساعتی. دقیقاً $50 ساعتی اینا براشون میفته که دارن چارج میکنن، که دولت هم میاد مالیات و اینا رو ازشون کم میکنه، مثلا ساعتی 35-30 گیرشون میاد. حالا اینا بعد چیکار میکردن؟ میرفتن کلی درس میخوندن، بعد 4 سال میرفتن بچلرشون رو میگرفتن که میشه همون لیسانسی که تو ایران هستش، اینجا بهش میگن بچلر. بعد از اون دوباره بعد میومدن یه چیز دیگه یا رشته دیگه انتخاب میکردن تا مهندسیشون رو بگیرن، که حالا 2 سالم اون یا 3 سالم اون، یعنی مثلا اینا 7 سال درس میخونن تا اینکه میان $30-35 $40 ساعتی در بیارن. حالا خیلی خوباشون $50 در بیارن. در صورتی که میدونی حقوق یه دونه لوله کش تو کانادا چقدر ساعتی؟ $110 ساعتی شروع میشه، یعنی از ساعتی $110 میره تا ساعتی حتی $200. یه دونه سیم کش میدونی چقدر پول در میاره؟ از ساعتی $75 دوباره میره تا ساعتی $120. بعد حالا تفاوت مقدار درس خوندنشون چقدره؟ یه دونه لوله کش واسه اینکه لوله کش بشه باید تقریبا 2 سال درس بخونه و کارآموزی بره و بعدش باید خب یه سری جا کار بکنه تا اینکه بتونه مجوز اینکه خودش تنهایی کاری انجام بده رو بگیره، که شاید سرجم بین 3 تا 4 سال بتونه جمع بکنه این قضیه رو. بعد بیاد ساعتی $100 تا $200 در بیاره. سیم کش هم همینطور. بس ببین داشتن لایسنس خیلی اینجا مهمه. پس اگه تو بتونی یه سری چیزا رو یاد بگیری، خب مثلا من یه آقای لوله کشی دارم که واسه کارهای ساختمونیم کار میکنه. این لوله کش از ایران اومده اینجا، از رشتی هم هستش. اون خب از ایران خیلی چیزا رو بلد بوده، حالا که اومده اینجا به خدا اصلا در عرض 3 ماه 4 ماه که اومده بود اینجا شروع کرد یاد گرفتن و الان درآمد شاید سالی $200,000 $250,000 داره، در صورتی که اگه از ایران اینا رو یاد نمیگرفت میومدش اینجا تازه میخواست بره، اول بعد میرفت زبانشو کامل یاد میگرفت، بعدش بعد میرفت مدرک تحصیلیشو بخواد بگیره. مدرک تحصیلیشون هم به خاطر اینکه زبانشو خوب نیست همیشه میندازن عقب و چندین سال یا میبینی 10 سال اومدی کانادا و هنوز نتونستی اون چیزی که می‌خواستی انجام بدی درآمد درست برسی. ولی این توی همون چند ماه اولی که اومدش شروع کرد کار گرفتن و الان شاید به $200-250,000 در سال حقوقش رسیده. خواستم اینو بهتون
بهتون بگم بهترین کاری که میتونید بکنید واسه اینکه قبل از اینکه از کشور خارج بشین، یک زبانتون رو خیلی خوب یاد بگیرین. زبون زبونه به صورت نیتیو، نه زبونی که من یادم کلاس زبان که تو ایران میرفتیم مدلی که از آن زبان یاد میدادن خیلی فرق میکنه با این زبانی که میخوای اینجا یاد بگیری. دقیقاً مثلا مدلی که حرف میزنی میشه که داری کتاب میخونی. خب بعدش ولی خب زبان اینجا فهم کن. سعی کن از یه معلمی یاد بگیرین که زبان انگلیسی رو که مثلا آمریکا بوده یا کانادا بوده و حالا اومده ایران داره یاد میده به مردم دیگه. زبان نیتیو میگن، یعنی زبان محلی رو یاد بگیرین، زبان کتابی رو بخواین یاد بگیرین. خواستم اینو بگم. بریم واسه سوال بعدی. نتورکینگ چجوری انجام بدم؟ ببین الان اتفاقا من یه دونه ویدیو دادم بیرون که تامنیلش هم همون خودم بغل ماشین لامبورگینی که توی اون از فایده های نتورکینگ توضیح دادم و حالا یه سری هم مثال زدم که خودم چجوری نتورکینگ انجام میدادم وقتی که جوان‌تر بودم. ولی به نظر من بهترین راه نتورکینگ اینه که خجالت نکشی اول. یعنی اول به نظرم واسه مرحله اول نتورکینگ که اعتماد به نفس رو ببری بالا. ببین اعتماد به نفس وقتی داشته باشی همه چی برات درست پیش میاد. خب و اینکه خودتو بذاری توی یه سری جاهایی با که بتونی با یک سری افراد در ارتباط باشی. حالا اون میتونه مثلا چه میدونم، مثلا من باشگاه بدنسازی، من حتی همین الان که دارم با شما صحبت میکنم تو نیستش که فکر کنی من نتورکینگ انجام نمیدم. نه، نتورکینگ الان خیلی هم انجام میدم. مثلا باشگاه بدنسازی که من میرم، خب مثلا گرونترین باشگاه شهره، نه به خاطر اینکه گرونترینه مثلا من چیز میکنم، نه، خب خیلی باحال، تر تمیز، اوکی هم هستش. ولی آدمایی که میرن اونجا آدمایی ان که باز اگه باهاشون کانکشن بزنی، مثلا تو پارکینگش که میری همش پرش و نمیدونم ماشینای خفن پارک کرده. خب با اون آدما اگه میخوای نتورک بزنی، مثلا باشگاه میشه یه جایی که خیلی خوب میتونیم ما کانکشن بزنیم. من چیزی که همیشه میگم چیه؟ میگم آقا تو اگه یه کاری رو قراره انجام بدی، خب چرا نری ازش استفاده نتورکی هم بکنی؟ اگه مثلا میخوای بری باشگاه بدنسازی، چرا نری باشگاه بدنسازی که خب بتونی دو نفرم آشنا بشی؟ اگه میخوای بری کافی شاپ کافی بخوری، چرا نری کافی شاپ خفن کافی بخوری؟ اگه میخوای بری چه میدونم با یه سری آدم آشنا بشی، کتابخونه میخوای بری، چرا نری یه جای خیلی باحالش حداقل؟ و یه مسیر دیگه هم که من خودم واسه نتورکینگ استفاده میکنم اینه که ببینید شما توی طول زندگیتون تو هر مرحله‌ای که باشین، خب همیشه یه سری نیازها رو دارین که جامعه داره براتون پروواید میکنه، داره براتون به وجود نمیاره، داره بهتون اون سرویس رو میده. جامعه داره اون سرویس رو بهتون میده. مثلا اگه تو میخوای بری خونت رو رنگ بکنی، خب اگه یک نفر رو بشناسی که کار نقاشی انجام میده، بهترینش اینه که بیای اونو بدی به اون کسی که میشناسی. چرا؟ به خاطر اینکه بعدها اون یه نفرم برمیگره. اگه یه چیزی مثلا تو حرفت فروختن مثلا کافیه، میدونی فروختن پودر کافیه، یا مثلا حرفت فیلم برداریه، حرفت هر چیزی که ماشین فروختنه، نمایشگاه ماشین داری، اگه تو بیای کارهایی که میخوای بدی به مردم، مثلا میخوای بری خونه‌تو بازسازی کنی، مثلا میخوای بری سفر، مثلا میخوای بری لباس بخری، مثلا میخوای بری موهاتو بزنی، هر کاری که میخوای بکنی، بیا سعی کن به یه سری افرادی این بیزنس ها رو بدی که بعدها اونا هم بیان برگردونن اون بیزنس رو به تو. مثلا میخوای بری موهاتو بزنی، من خودم همین الان موامو یه آقای میزنه به نام ام جی توی ونکوور. خب ام جی الان هفته پیش برای شرکت وامی من یه آدمی رو معرفی کرد که بیام وام بگیره. چرا؟ به خاطر اینکه خب من میرم پیش ام جی موامو میزنم، 4 نفر دیگر رو معرفی کردم بهش. در کنار این که میاد به خود من یه سرویس خیلی خوبی میده، در کنار اون میدونه که آقا الان پوریا داره به من بیزنس میده، من چجوری میتونم اینو جبران بکنم براش. در صورتی که من میتونستم برم موامو بزنم پیش مغازه چینی که اصلا هیچ کس منو نمیشناسه و میره، ولی این بیزنسی که داره از من خارج میشه ویست میشده، یعنی هدر میرفته. درسته؟ این کلمه انگلیسی هم که میگم به تو، اینا رو واقعا سعی کنید ازشون یاد بگیریم. میدونی من بعضی موقع اینا رو میگم پشت سرش هم فارسیشو میگم، واسه اینه که هم انگلیسیشو بدونین هم فارسیشو بدونین. و یه چیزی دیگه هم بگم، از هیچ کدوم کلاس گذاشتن و اینا نیستش. مثلا یک سری میان کامنت میذارم زیر بعضی از ویدیوهای ما، نمیدونم آقای آیسان اسلامی نمیدونم 10 سال آمریکا بوده، فارسی کامل حرف میزنه و لهجه رشتیش هم نگه داشته، شمالیش هم نگه داشته. خب اون آدم اونطوری بوده، ولی دلیل نمیشه که همه مثل هم دیگه باشن.
خارج شدن از کشور توی سنی خیلی مهمه که تو چه سنی خارج میشی. مثلا یه آدمی که 12 سالگی رفته بیرون با یه کسی که 20 سالگی رفته بیرون فرق میکنه، حتی اگه هر جفتشون هم 10 سال تو آمریکا باشن. این به خاطر اینکه جوانتر بوده و وقتی جوانتر هستی خب ذهنت سریعتر یه زبون دیگه یا قبول میکنه و زودتر میری توی اون جامعه و زودتر اخت میگیری با شرایط اون جامعه. واسه همین خب بعضیا زبان انگلیسیشون یک ذره فرسوده میشه. درسته؟ حالا من که زبان فارسیم عالی دارم با شما این همه ویدیو فارسی می‌سازم و اینکه بعد از اینکه این همه ویدیو فارسی رو که هم ساختم زبانم خیلی هم بهتر شده و خواستم اینم بهتون توضیح بدم. حالا یه حاشیه‌ای بود در کنارش، ولی آره نتورکینگ یکی این که جاهایی که میری رو جمع‌بندی بکنیم، جاهایی که میری رو سعی کن جاهای خیلی بهتری از قبل انتخاب کرده باشی. دو این که اگه یه بیزنسی داری می‌خوای بدی به بقیه، شروع کن بیزنس رو بدی به دوستات، آشنایانت که بتونی از اونم بیزنس بگیری. راستشو بگم خیلی حس خاصی نداشتم، چون توی ذهنم خیلی قبل تر از اون $1,000,000 ساخته بودم. من همیشه ذهنم اینطوریه، اگه مثلا یعنی انقدر اون چیزی که توی ذهنم ساختم بزرگه و واقعا بعضی موقع تو که خود منو میشناسی، بعضی موقع میگی مثلا الان این اتفاقی که افتاد اینجا، الان چجوری اینجا نشستی، اصلا الان پرواز نمی‌کنی. میگم خب من یه آدمی ام که سعی میکنم، حالا شاید هم خیلی اینطوری حرفش الان دارم میزنم، ولی یه آدمی ام که سعی میکنم، نمیگم اینطوری هستم 100%، ولی سعی میکنم فرکانسی یا فرکانس زندگیمو ثابت نگه دارم. یعنی نذارم یه اتفاق خیلی بد خیلی منو انرژیمو بیاره پایین، یه اتفاق خیلی خوبم خیلی انرژیمو ببره بالا. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی تو اینطوری بشی توی زندگی احساسی، خب گیرپاچ میکنی مثل موتور ماشینی که خراب میشه. ولی اگه سعی کنی لول باشه اون فرکانسی که داری، همیشه مسلط میمونی و نمیذاری یه چیزی خیلی تأثیر روت بذاره. مثلا من وقتی که $1,000,000 اولمو ساختم خوشحال بودم، ولی اینطوری نبودش که بیام برم بگم آقا من الان $1,000,000 ساختم، الان میخوام برم توی کلاب نمیدونم پولامو خرج کنم، میخوام برم دوستامو وردارم، دوستام برم نمیدونم این لباسا رو بخرم، برم این کار. نه اصلا اینطوری نبود. اتفاقا من راستش بخوام اون موقعی که $1,000,000 اولو ساختم آلردی اونو گذاشته بودم توی چند تا سرمایه گذاری دیگه که رفتاش میرفت برای 2-3 میلیون بعدی. اینطوری نبودش که بیام $1,000,000 بذارم تو حساب هر دقیقه برم نگاه کنم میگم مثلا این $1,000,000 تو این حساب. اینطوری نبودش. یعنی اصلا قبل از اینکه بخوام اونو بسازم سرمایه گذاری کرده بودم. یه اتفاقی که یه اشتباهی که خیلی انجام میدن که خیلی‌ها دوچار این اشتباه هستن، شاید 95% شاید 99% مردم، یعنی ببینید میگن تاپ 1%، یعنی 1% برتر دنیا کسانی هستن که 99% بقیه دنیا رو کنترل میکنن. درسته؟ پس تو اگه میخوای بتونی توی 1% اول دنیا باشی باید کاری بکنی که اون 99% دیگه دنیا انجام نمیدن و متفاوت تر باشی. درسته؟ خیلی‌ها که اشتباه میکنن، یه اشتباه خیلی عامی که هستش اینه که پولی که در نیاوردن رو خرج میکنن و قبل از اینکه پول به دست بیاد طرف میشینه میگه اوکی من الان دارم این ماه کار میکنم، شرکتم یا مثلا آنلاین بیزنسم یا یوتیوبم یا خیلی از این کارهایی که دارم انجام میدم قراره واسه من $5,000 این ماه در بیاره. زودتر رفته $5,000 رو خرج کرده یا کامیتمنت کرده یا قسطی به وجود آورده، یه کاری کرده که وقتی 5 تا میاد 5 تا میره، 5 تا میاد 5,500 میره. یعنی بعضی اصلا اونایی که دیگه خیلی اشتباه میکنن میرن پولی که میگم پولی که در نیاوردی و خرج کردی که هیچی بیشترش هم خرج کردی. خب تو باید سعی کنی کاری که 1% اول میکنن اینه که رو پولی که در نیاوردن حساب نمیکنن، رو پولی که توی جیبشونه حساب میکنن. یعنی اگه الان تو $10,000 پول تو جیبته، اون پوله رو باید روش حساب بکنی، نه رو اون $50,000 که قراره 3 ماه دیگه از بازسازی آپارتمانی که کردی بهت برسه بعد بری اونو خرج بکنی. بخاطر اینکه اون موقع همیشه از زندگی عقبی و نباید بذاری خودتو توی شرایطی که از زندگی انقدر عقب بیفتی. باید پولی که توی جیبت رو بشماری و روی اون حساب بکنی، خودتو با هیچ کس دیگه مقایسه نکنی، سرتو بندازی پایین و حتی اونم باز سرمایه گذاری بکنی، ولی جوری باشه سرمایه گذاری که بعدها من میگم چاله میکنم، همیشه یه چاله میکنم، چاله رو پر میکنم، شاید یه سری چالهایی کنده باشم که اون پولایی که بعدن قراره به سمتم بیاد اونا رو فقط چاله رو داره پر میکنه. اینطوریه که اون پول وقتی میاد سمتت نمیری خرجش بکنی، اصلا بهش فکر نمیکنی توی ذهنت که آقا این داره میاد من برم به جاش ساعت بخرم، یا من این داره میاد من برم به جاش سفر. نه، تو اصلا همچین
همچین چیزی رو نداری. تو به خاطر اینکه میدونی رفتی آلردی اونو سرمایه گذاری کردی و باید اون چاله رو پر بکنی، دیگه اونو خرجش نمی کنی. این یکی از بزرگترین درساییه که من میتونم به هر کس بدم و خودم هم دوچار این اشتباه بودم توی زندگی. فکر نکنید که من الان اینجا نشستم دارم به شما اینا رو میگم مثلا از بچگی میشستم حساب کتاب میکردم مینوشتم نمیدونم همه اینا رو میدونستم. نه، من همه اینا رو اشتباه کردم. اون زمانی که من کار پینتینگ انجام میدادم شاید ماهی 20-25 هزار دلار پول در می آوردم، همه‌شو خرج میکردم، همه‌شو. یعنی از زودتر از اینکه در بیارم همه‌شو خرج میکردم. تا موقعی که یک نفر اومد توی زندگی من و به من اینو یاد داد، گفت آقا باید این کار اینجوری باید تو خرج بکنی، نه پولی که در نیاوردی و خرج بکنی، پولی که تو جیبت رو باید بشماری و خرج بکنی. حالا الان من دارم به شما میگم بخاطر اینکه دوستتون دارم. یکی از بزرگترین درساییه که چیزایی که تو زندگی من کمک کرد تا بتونم شروع بکنم به سرمایه گذاری، حتی از مقدار خیلی خیلی کم، و اینکه بتونم رشد بکنم. نمیدونم چند دقیقه شد ولی میخوام ویدیو رو اینجا جمع بکنم. دمتون گرم که با من اینجا بودین. مرسی. امیدوارم این ویدیو رو بتره کنید. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره و مرسی که هستین. قربونتون برم. بای.